سنسیویتی یه بخشی که من خودم 4 سال درگیرشم تا بتونم یه روشی براش پیدا کنم تا راحت بتونم سنس خودم پیدا کنم و بعد از 4 سال بالاخره موفق شدم این کار انجام بدم. به نام یزدان پاک. چطوری رفقا؟ خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید. داخل ویدیو اصلا یه چیزیه که خودم واقعا درگیرش بودم، انقدر این هی میومد تو ذهنم تا بعد 3 سال 4 سال بالاخره روزش رسید تا این مشکلمو حلش کنم. این هفته‌ای که گذشت من کلا درگیر سنس بودم، یعنی هرچی ویدیو تو یوتیوب بود زیر و رو کردم تا بتونم بالاخره یه آموزشی پیدا کنم که واقعا به کار بیاد، که پیدا کردم خدا رو شکر. پس اگه دوست داری این روش رو ببینی ادامه ویدیو همراه من باش. البته این روش برای مولتی پلیر، شما تقریبا شبیه همین رو میتونید برای بتل هم اجرا کنید، سنس بتلتون هم یه جوری پیدا میکنید. اگه حالا این ویدیو نگنجه داخلش یه ویدیو دوباره برای سنس بتل درست میکنم. خب من اومدم روی یه اکانت دیگه که داشتم گفتم دیگه سنس خودم برام نریزه، واقعا دهنم سرویس شد تا تونستم سنسم درست کنم دیگه. الان دوستم دست بهش بزنم. خب بچه‌ها شما توی وهله اول باید بیاید وارد مپا بشید. این قسمتی که برای تمرینی انتخاب کنید روی این سنسمون رو پیدا کنید. خب اول با همین اسنایپ میاییم بریم وارد سنسیویتی بشیم که تنظیماتش رو دونه بدونه براتون توضیح بدم. توی قسمت روتیشن مود نسبت انگشت شما به لمس صفحه است. وقتی که میکشید رو صفحه اسکینتون به چرخ گردنش، این برای اونه. روتیشن مود یه حالت فیکس اسپید داره که شما هر جوری دستتون رو بکشید اصلا هیچ فرقی نداره براش، که شما تون بکشید آروم بکشید، در هر صورت با یه سرعت میچرخه. اوکی. گزینه دیستنس یه حالتیه که بستگی به کمیت داره. دیستنس کمیت، اسپید کیفیت. حالا فرق این دوتا میگه شاید چیشه. کمیت منظورم اینه که شما وقتی که انگشتتون رو به جای 3 سانت 4 سانت بچرخونی، یعنی یه عددی براش تنظیم میکنید. مثلا من بزنم رو دیستنس، نگاه کنید یه نواری باز میشه که میتونید شدتش رو مثلا معلوم کنید از کجا به بعد فعال بشه. مثلا الان من برای شما میذارم روی حالا 80، دوتا بیا بالا. وقتی که شما روی 80 بذاری، مثلا فرض کنید که اگر دستتون روی صفحه بیشتر از 3 سانتی متر بچرخونی، واکنش سنسیویتیتون حساستر میشه، یعنی زودتر میچرخه. منو کیک نکنی. پس دیستنس شد اون مقدار اندازه‌ای که شما ناخونتون رو روی صفحه میچرخونید از یه جا به بعد شروع کنه به واکنششون دادن و سریع شدن، که گفتم شدتش هم میتونید تنظیم کنید از این خط پایینش، از همین گزینه ولومش که چقدر میخواید باشه. گزینه بعدی اسپیده. این اسپید اصلا براش مهم نیست که شما چه مقدار، اصلا شما دستتون رو از گوشه صفحه شروع کن به چرخوندن به آخرش. خب این براش اصلا این چیز اینجا مهم نیست. این حواسش به کیفیته. یعنی شما اگه یک کوچولو، یعنی داخل همین یک کوچولو جایه، هر نه داخل ویدیو مشخصه نه، اگه من داخل همین قسمت سری بچرخونم اونم سری میچرخه، یعنی به مقدار تاچ زیادی نیاز نداره. اگه شما تو یک تاچ ریز، یه ضربه کوچولو شدت زیادی روی انگشتتون احساس کنید که دارید بهش ضربه وارد میکنید، اونم سری میچرخه. این شد از تفاوت اینا. فیکس اسپید یه بار دیگه حالا با هم دیگه بگیم که شد یه حالت عادیه، یعنی اصلا براش مهم نیست شما دستتون رو چقدر، چه اندازه، با چه شدتی بچرخونید، در هر صورت یه مدل. گزینه دیستنس هم شد مقدار اندازه‌ای که شما ناخونتون رو روی صفحه میکشید. اگه انگشتتون رو بیشتر روی صفحه بکشید بیشتر میچرخه. و گزینه اسپید هم شد هر چی ضربه بیشتری با سرعت بیشتری واکنششون بدید، اونم بیشتر واکنششون میده. میرسیم به سنسیویتی سویچ، که برای اینکه این قسمت رو من توضیح بدم باید یه بخش دیگه رو توضیح بدم قبلش. شما الان فرض کنید که این RPD گان منه تو بازی. خب ما داخل سنس یه قسمت داریم به اسم کامرا سنسیویتی، که همین حالت عادیه که الان من اینجا وایسادم، دقیقا همین حالته. این کامرا سنسیویتی همین حالتیه که الان من دارم از صفحه‌ام استفاده میکنم. بعدش یه قسمت دیگه هم داره به اسم فایرینگ سنسیویتی، برای زمانیه که شما شروع میکنی به تیر زدن. حالا من اگه ADS سنسیویتی رو، حالا من شاید گوشی ما اینوری میکنم، رکورد هست دیگه. حالا اگه شما ADS سنسیویتی که میشه، ADS میشه هدف گرفتن،
سنسیویتی هم میشه همون چرخش صفحتون. شما اگه چرخش صفحتون رو هنگام هدف گرفتن که میشه ADS سنسیویتی موقعی که داخل کامرا بذاریدش روی 300 خب و قسمت فایرینگ رو مثلا بذارید روی 50 که من اگه اینو بتونم تنظیمش کنم. خب نگاه کنید ایم من وقتی که هدف گرفتم ببینید چقدر با چه سرعتی میچرخه رو 300 چون که، ولی وقتی که اگر من تیر بزنم ببین اصلا سرعت ندارم. کنید من اصلا دستمو به زور دارم چپ و راست میکنم یعنی اصلا با اون سرعت نیست. حالا من دستم رو تیر زدم ور میدارم و اگه دستمو بردارم نگاه کنید با چه سرعتی میچرخه، اصلا نمیشه نگرش داری. حالا این حرکت به چه دردی میخوره؟ شما مثلا روی ایمتونید دوست دارید سریع بچرخید، سریع مثلا بگید انمی تو من پیدا میکنید، ولی وقتی که به محض اینکه پیداش کردید و شروع کردید به تیر زدن دوست دارید ایمتون قفل کنه، سنستون یه مقدار بیاد پایینتر که بتونید به انمی تیر بزنید. فایر سنسیتیویتی به درد همین کار میخوره. یعنی شما اگه بخواید دقت بیشتری داشته باشید موقع تیر زدن میتونید سنس فایرتون رو بیارید پایین، یعنی همون ADS سنسیتیویتی داخل قسمت فایرینگ رو میارید پایین تا بتونید حالا کنترل بیشتری داشته باشید که من این پیشنهاد رو به شما نمیکنم چون که خیلی تجربه بازیتون بد میشه. یعنی شما مثلا یه دفعه با سنس تون دارید بازی میکنید اما به محض اینکه شروع میکنید به تیر زدن شما توقع دارید با همون سرعت انتقام پیدا کنید دیگه، ولی خب یه دفعه سرعتتون میاد پایین. این از این قسمت. حالا من میرم مفصل تمام گزینه‌هاشو جلوتر توضیح میدم. حالا سنسیتیویتی سویچ به چه دردی میخوره؟ حالا سنسیتیویتی سویچ گزینه اولش سویچ ویل اوپنینگ ADS. سویچ ویل اوپنینگ ADS به فارسی میشه زمانی که شما هدفتون رو داری باز میکنید. یعنی چی؟ وقتی که شما این گزینه رو بزنید یعنی شما به محض اینکه این اتفاق براش بیفته سنس فایرتون رو اعمال میکنه برای سنسیتیویتیتون. یعنی توی قسمت فایرینگ سنسیتیویتی هر چیزی گذاشته باشید از لحظه اعمال میشه که شما این انیمیشن رو ببینید. یعنی از همون لحظه اولی که گانو یه ذره کج میکنه سنس فایرتون اجرا میشه. قسمت دومش سویچ after ADS animation ends، یعنی زمانی که انیمیشن گان شما تموم شد. از وقتی که یعنی تموم بشه یعنی ثابت وایس هدف بگیره از اونجا بعد سنس فایرتون اجرا میشه. یعنی چی؟ یعنی الان اجرا نمیشه اینجا اجرا میشه. وقتی که کامل شما هدف بگیرید از اون لحظه بعد سنس فایرینگتون اعمال میشه و هر چی که شما چیده باشید برای ADS سنسیتیویتی و اینا میتونید استفاده کنید. و گزینه سومم که یه جورایی میشه گفت گزینه محبوب بین این ستاه، من خودم همیشه از اولی استفاده میکنم. برای گزینه قبلی هم که روتیشن مود بود من همیشه از فیکس اسپید استفاده میکنم. حالا قسمت این سومی ما یه چیزی بین این دوتاه، یعنی نه انیمیشنه، نه آخر انیمیشن گانتونه نه اول انیمیشن گانتونه. گرفتی چی میگم؟ یعنی بین این باز کردن کم کم میاد رو سنس فایرتون. آره اونجوری مثل اولیه نیست که همون لحظه اول اعمال بشه یا مثل اون دومیه که آخرین لحظه بیاد سنس فایرتون رو اعمال کنه. که من گفتم من همیشه از گزینه فیکس اسپید استفاده میکنم، گزینه روتیشن مود، سنسیتیویتی سویچ که همون جابجا کردن سنسیتیویتی میشه اونم از گزینه اولی استفاده میکنم. حالا یه قسمت جدید اومده به اسم کلاس سنسیتیویتی. این چیه؟ شما وقتی که اینا روشنش کنید، بالفرض من روشنش کنم درجه‌شم تا آخر ببرم، شما وقتی که از کلاساتون استفاده کنید مثل پروفایر، مثل وارماشین داخل مولتی، میتونید سنس اونا رو زیاد و کم کنید دیگه، که به نظرم چیز واجبی هم نبود اکتیویژن اضافه کرده که ما اومدیم بهتون نشون بدیم. شانستون اینجا اپراتور اسکیلام نیست که نشون بدم. من آفش میکنم و به شما پیشنهاد میدم که حتما آف بذارید، چون به من و شما دیگه به حالت اون دیفالتش عادت کردید. چه فرقی میکنه که بخوایم زیادش کنیم؟ البته اگه بخواید خیلی حساس بشید و روی جزئیات خیلی دقت کنید میتونید خودتون یه ساعت بیشتر اذیت بدید این قسمت هم بچینید. قسمت کامرا سنسیتیویتی یعنی همون حالت این نگرفته یا هیپ فایر شما، یعنی دقیقا همین حالت. حالا دیگه کار ما به روش رسید. تا اینجا من داشتم توضیح میدادم چی به چی، حالا میخوام روش پیدا کردن سنس خودتونم بگم. قسمت اوورال ادجستمنت که شما وقتی که این آن بذارید کل گزینه‌های سنسیتیویتی برای شما غیر فعال میشه و شما فهمیدید با یه دونه گزینه یعنی کار خودتون رو یه سره کنید دیگه. درسته که خیلی عجیب غریب به نظر میرسه ولی شما با یه گزینه میتونید سنستون رو یه درجه بالا پایین تر کنید.
یعنی به جای اینکه بیاید 7-8 تا گزینه بچینید خودتون رو گیج و گم کنید، میتونید با یک گزینه کار خودتون را بندازید. قسمت استاندارد سنسیتیویتی که اولین بخش ما در حال حاضر میشه چرخش صفحه شما توی حالت عادی، یعنی همین حالتی که الان من دارم میچرخم، همین حالت دقیقاً. حالا ما چی جوری بفهمیم این عدد رو روی چند بذاریم که به دردمون بخوره؟ شما میایید بین این در مشکی رنگی که الان روبرو منه با این در این گاراژه، شما باید بدوید یه اسلاید بزنید برگردید رو عقب. نکنید من کجام؟ من الان اومدم روی در اونوری، یعنی خطا رفتم. اگه شما بتونید یه 180 درجه بزنید که از این در صاف برگردید روی این در، اون موقع یعنی سنستون دقیق و درسته برای استاندارد. میزنم رو عقب یه اسلاید، اوکی، میزنم رو عقب یه اسلاید. نکنید یه مقدار بیشتر داره میره. پس میام اینو یه 10 تا کمتر میکنم. ستینگ هم کو استاندارد سنسیتیویتی رو یه 10 تا کمترش میکنم. خب حالا دیگه خیلی راحت من مثلا روی این درم باشم میچرخم برمیگردم روی در، میچرخم برمیگردم روی در، میچرخم برمیگردم روی در. میبینید همین کارو باید تکرار کنید. این شد از کار اول ما. راستی بچه اینم بهتون بگم، اگه شما بخواید توی گزینه روتیشن مود دیستنس یا اسپید انتخاب کنید، اگرم خواستید این مقدار شدتش رو تنظیم کنید که چقدر حساسیت داشته باشه، اونم میتونید شدتش رو با همین روش تنظیم کنید برای خودتون. و بچه‌ها واقعا جواب میده، جدی به جان هر کسی رو بگید من قسم میخورم سنس من بعد 4 سال همین دیروز درست شد. گزینه ADS Sensitivity که میشه حالت هدف گرفته شما، چون که قسمت فایرینگ نیست یعنی میشه هدف گرفته بدون تیر، یعنی شما هدف بگیری ولی تیر نزنید. چقدر سنس میخوای توی این حالت داشته باشید؟ حالا اینو چجوری پیدا کنیم؟ آها این سوال قشنگه. آچار این زرد رنگو میزنم، سرعت بازیکنه که اسپیده اینا تا های میبرن، بعدش همه چیشم درسته، شما فقط باید اینا روی های ببرید، بعد دکمه اد بات رو بزنید، یعنی سرعت بات رو تا آخر میبرید روی اد بات میزنید. شما ایم میگیرید، باید بتونید با این سنستون، البته قبلش اینم بگم شما باید حتما برید داخل تنظیمات بیسیک و ایم اسیستتون رو آف کنید. ایم اسیست بهتون کمک میکنه خود بازی که بتونید بهتر دنبال انمی نشونه برید، ولی حالا که اون دیگه کمک اون نمیکنه، خودمون باید سعی کنیم با انگشت دنبالش بریم. نه الان من دارم کم میارم، دارم پشت سرش میرم، پس باید برم یه چند تا اضافه کنم. حالا بازی تمام شد دوباره میایم داخل بازی. شما باید اینا یه جوری تنظیم کنید بدون اینکه دستتون خسته بشه، یعنی بدون اینکه هیچ فشاری احساس کنید، بتونید دنبال انمی راحت برید. الان از من چقدر 110 بهتره که مثلا اینو بیارمش روی 120 و شروع کنم به همین حرکت، یعنی انقدر این کارو تکرار کنم ببین الان من بهتر شدم دوباره. ببین یه مقدار اگه جلوتر از انمی هم برید، یعنی اگه زودتر از اون برید جلوتر، باید سنستون رو کم کنید. به همین راحتی یعنی شما میتونید سنستون رو پیدا کنید بدون هیچ مشکلی و دردسری. گزینه بعدی که مهمه گزینه اسنایپر اسکوپ سنسیتیویتی که من قبلش اینم بگم ADS سنسیتیویتی و استاندارد سنسیتیویتی همین دوتا گزینه‌ای که الان براتون توضیح دادم که چی جوری با این دوتا روشی که گفتم پیداش کنید. شما حتما بیاید توی قسمت فایرینگ که هم میشه موقع تیر زدن شما چه سنسی وجود داشته باشه، اینا بیاید با همون عدد تنظیم کنید، نهایتا 3 تا بالاتر، یعنی یا 3 تا کمتر یا 3 تا بیشتر. یعنی الان کامرا سنسیتیویتی من که بریم گزینه استاندارد سنسیتیویتیشو نگاه کنید 140، پس اینو میام مثلا میذارم رو 140. اول بگم بذارید رو 140 همون عددی که گذاشتید برای کامرا. اگه دیدید حالا میتونه بازیتون بهتر بشه موقع فایرینگ، اون موقع بیایید درستش کنید، یا 3 تا کمتر کنید یا 3 تا بیشتر. بعدش حالا که احساس کردید به یه عدد خوبی رسیدید، شروع کنید به تیر زدن. ناگهان الان از من ایمم داره جا میمونه. چون که فایرینگمو تنظیم نکردم. دقیقاً همین اتفاقی که برای شما افتاد. یعنی ناگهان میگم برای شما افتاد، برای من افتاد. حالا میرسیم به قسمت اسنایپر اسکوپ سنسیتیویتی. این خیلی باحاله. اینم دقیقاً مثل همین روش که الان داشتیم میرفتیم. من یه لحظه فقط اسنایپرمو بیارم. دقیقاً شما باید همین کار کنید. ایم میگیرید روی انمی، ببین میتونید دنبالش بدید یا نه. الان من خیلی راحت دارم دنبالش میرم با ناخونم. یه مقدار فشار احساس میکنم روی اسنایپرم که میتونم این عدد الان چند بود؟ الان اسنایپر اسکوپ من اینجا 81 میتونم بزنم روی 85
و داخل فایرینگ هم بذارم همون 85. نها کنید خیلی راحت دنبالش میرم. در وهله اول مطمئن شدید که دارید خوب این کار انجام میدید، شروع میکنید به تیر زدن، یعنی اینجوری. حالا من تیرام نمیدونم چرا داره میس میره. حالا من دنبالش میرم به همین راحتی. یه بار دیگه خیلی حال میده. من تا حالا اسم لژند نداشتم. گزینه بعدیمون رد دات سنسیویتیه که شما احتمالاً دیگه پیش اومده داخل رنگ مچ یه گانی بردارید که رد دات داشته باشه دیگه. حالا فرق نمیکنه چه رد دات این مدلی چه اون یکی مدلش. شما وارد سنسیویتیتون میشید. اگه بخواید سنس رد داتتون هم تنظیم کنید، یه گزینه داریم سمت راست، اولین گزینه کشویی نمیشه رد دات سنسیویتی، که شما اینم میتونید با همین روش، یعنی اول قسمت کامرا بالا پایین میکنید. مثلا من میذارم الان 132. خب ببینم واکنش من چیه. الان خیلی راحت دارم دنبال نمیرم بدون اینکه فشاری بهم بیاد. حالا که از 132 مطمئن شدم، میرم اینا داخل فایرینگ سنسیویتی هم 132 میچینم. یعنی شما گزینه قبلی مال اسنایپ و مال بدون اسکوپ و حالت هر چی که بود همین کارو انجام میدید. حالا میام وارد قسمت فایرینگ سنسیویتی میشم از این بالا و اینم میذارم 132. حالا میرسه به مرحله تستینگش. تست کنیم ببینیم چه حرکتیه. خیلی راحت میندازم نمیام بدون اینکه اذیت بشم. حالا که شما از سنس همه چیتون مطمئن شدید، البته یه گزینه سنس دیگه مونده که اونم جزو خیلی خیلی مهمه که برای لگد گرفتن گانه. قسمت مهم آخرمون ورتیکال ترنینگ سنسیبیلیتیه که همون لگد گان شما چقدر میخواید شدت لگد عمودیتون رو کنترل کنید. این دقیقاً برعکس بقیه که اول میومدید روی کامرا امتحان میکردید، شما باید اول روی فایرینگ سنسیویتی اینو بذارید. حالا مثلا شاید بگید چه عددی خوبه. اولش شما همون صدش که هست میذارید بمونه، میاید ته سالن، یه چیز حالت کارتونی مانند اون ته بیسه کنار همون دره. شما باید بتونید گانتون رو بدون اینکه دستتون احساس خستگی کنه تمام تیراتون رو سعی کنید بزنید به اون کارتون، که حالا از من تقریبا یه چیز خوبیه. میتونم حالا 10 تا بیشترش کنم و حالا احتمالاً کنترل بهتری دارم روی گانم. میبینید که تیرام دقیق تر داره میخوره. حالا هم که از این مطمئن شدید، میاد کامرا سنسیویتی و استاندارد سنسیویتی دقیقاً جفتش قسمت ورتیکال روی 110 میذارید. و حالا شما اصلا خواستید ضبط در 3، ضبط در 4، ضبط در 6 هر کدوم از این حالت اسکوپا خواستید پیدا کنید، دقیقاً با همین روش که میاد ایم میگیرید دستتون احساس خستگی نکنه، با همین روش میتونید یه سنس باحال برای خودتون انتخاب کنید. اگرم کارتون تموم شد، یعنی از سنستون کامل مطمئن شدید، اون ایم اسیستی هم که بازی بهتون کمک میکنه دنبال اینایی برید، اونم آنش میکنید دیگه. الان نور شما خیلی راحت میتونید انمیا بزنید. حالا شاید بگید داشتید توی سنسیویتی یه 2 تا گزینه جا انداختی. آره، یه قسمت ویچل سنسیبیلیتی داره که اون مال ماشینایی که سوار میشی، چون یه سری مپ‌های مولتی داخلش تانک و ماشین و این چیز میزا داره. این مال وسایل نقلیه زمینیه. یکی هم ایر ویچلزه که اون برای وسایل نقلیه هوایی مثل چاپر و اینا داخل مولتی بخواید سوار بشید. دیگه چیز خاص دیگه ای نداره. فایرینگتون هم گفتم که دقیقاً این کامرا بذارید و ژیروسکوپ سنسیویتی هم که اون خودش یه ویدیو جداست برای خودش. خب رفیق، مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودی. اگه واقعاً حال کردی با این ویدیو، به کارت اومد، این زیر کامنت کن به کارم اومد، سنس خودم میخواید کد سنسمو بنویس، کد سنس من برات میفرستم کد سنسمو. اگر دوست دارید برای بتل رویالش رو درست کنم که چجوری سنس اونجا پیدا کنید، با همین روش گفتم میتونید یه جورایی پیدا کنید، ولی خب میتونه یه ویدیو جدا برای اون درست کنم، چون اون حالت سوم شخص، بعدش هیپ فایر اونجا داره، کلا داستان یه جور دیگه است. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. 2 تا کامنت برترم میاد اینجا. مشتاق جان قطعش کن.